کلید تمرین 28. الف. فرو رونده، فرو رفته، پایان یابنده، پایان یافته، گذرنده، گذشته، برخیزنده، برخاسته، فرو ریزنده، فرو ریخته، داننده، دانسته، برخورد کننده، برخورد کرده، شنونده، شنیده، رونده، رفته، گیرنده، گرفته، بیننده، دیده، کشنده، کشیده، نجات دهنده، نجات داده. ب. 1. ترمز را خواهم کشید. 2. قطار از حرکت باز خواهد ایستاد. 3. او شما را نجات خواهد داد. 4. مردم مشعل مبارزه را به دست خواهند گرفت. 5. شما بالاخره نجات خواهید یافت. 6. تو سرانجام به خانه‌ات بر خواهی گشت.